حدیث سابقه 16 ما و شما خواندیم که پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمود، حذیفه ابن یمان روایت کرده بود که قال النبی لا تشربوا فی اناء آنیة الذهب والفضه. پیامبر صلی الله علیه وسلم می فرماید که ننوشین در ظروف طلا و نقره ولا تأکلوا فی صحافها، و همین قسم در کاسه هایی که طلایی باشه و نقره‌ای باشه خوراک نکنین در این ظروف کاسه ها، زیرا فإن لهم فی الدنیا، زیرا اینا همین ظروف طلا و نقره از برای کافراست در دنیا، و لکم فی الاخره، و در آخرت از برای شماست. متفق علیه حدیث بود. و ام سلمه هم روایت میکنه که یا متفق علیه است، می فرماید قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الذي یشرب فی اناء الفضه، همون شخصی که می نوشد در ظرف نقره انما یجرجر فی بطن نار جهنم، یقینا داخل میکنه در آتش، در اشکم خود آتش جهنم را، یعنی آتش جهنم هم می نوشه. پس از اینجا از این حدیث فهمیده شد که نوشیدن در ظروف طلا و نقره حرام است، اما ای که برای زینت بگیریم یا به دیگه چیزا او را ما بیان کردیم اختلاف علما را، و سنگ های قیمتی را گفتیم راجع است که اگر زمرد است یا یاقوت است دیگه سنگ های قیمتی اونا جایز هستند، اگر که دو اختلاف بود. ظروف طلا و نقره طهارت صحیح میشه نمیشد ایران بیان کردیم که اختلاف هست، اما جمهور علما میگن بله. امروز ما شما این حدیث میخوانیم که اگر یک پوست حیوان دباغت شود یعنی پاک شود، اما بوی و چربی یایش از بین بره، از او استفاده میشه یا نمیشه. این چند موضوعات ما شما میخوانیم و بعدا موضوع دیگر را. در این باره پوستی که دباغت شود یا پاک شود چند حدیث است. عن ابن عباس قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا دبغ الاهاب فقد طهره، اخرجه مسلم. و عند الاربع ای اهاب دبغه، ای ما اهاب دبغه فقد طهره. عبدالله ابن عباس روایت میکنم رضی الله عنه قال می فرماید که قال رسول الله، فرمود رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا دبغ الابهاب، وقتی که دباغت داده شود یعنی پاک شود، الاهاب پوست حیوانات، فقط طهوره یقینا پاک می شود. پاک یعنی میشه که انسان سر سوار شود، سر اسب و سر قاطر و مرکبا استفاده کنه یا زیر پای خود بانیش یا سرش خواب شود. اخرجه مسلم، امام مسلم این حدیث روایت کردگی است و صحیح حدیث و قوی است. و عند الاربع، به نزد اربعه یعنی ابو داود، ترمذی، نسائی، ابن ماجه دوام است. اونا میگن ایما اهاب دبغه فقط طهوره، یعنی هر پوستی که دباغت شود و آش داده شود بویش از بین بره بدون شک پاک میشه. این خو یک حدیث. دوم حدیث و عن سلمة بن المحبق، سلمة بن محبق رضی الله عنه یوم صحابی قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دباغ جلود المیتة طهورا، صحه ابن حبان. میگه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمود، سلمه میگه دباغ جلود المیتة، پاک کردن و آش دادن پوست های میته یعنی خود مرده، حیوانات خودش میموره، طهورها پاکیش است، یعنی همین که پاک شود دباغت شود. دباغت باید میگیم چند قسم میشه، یا در آفتاب میمانی یا یک مواد میزنی، اونمو پاکیش است که خود مرده پوستش پاک میشه اگر که یعنی خودش مرده باشه. این ابن حبان میگه صحیح است. و عن میمونه قالت مر رسول الله صلی الله علیه وسلم بشات یجرونها فقال لو اخذتم احابها فقالوا انها میته فقال یطهرها الماء والقرف، اخرج ابو داود و نسائی. میمونه رضی الله عنها خانم پیامبر صلی الله علیه وسلم، امهات المؤمنین، مادر ما شما، قالت می فرماید مر رسول الله، تیر شد رسول الله صلی الله علیه وسلم بشاتن به گوسفند، یجرونها که کش میکردن یعنی مرده بود، از پایش کش میکردن، خودش مرده بود. فقال گفت که لو اخذتم احابا، کاش که میگرفتین شما احابش یعنی پوستش استفاده میکنین. فقالوا گفتن انها میته، این خو مردگی است،
چه قسم ما پوستش استفاده کنیم؟ یعنی حرام است، گوشتش که حرام است فکر کردن پوستش هم حرامه. فقال می پیامبر صلی گفت که یطهر الماء والقرص، پاک میکند امی پوست زیرا آب و قرص. قرص یک قسم گیاه است، وقتی کور استعمال کنی پاکش میکند. خب این سه حدیث در ارتباط پوست حیوانات است و در این تفصیل است. میگیم اول می الفاظ حدیث توضیح میتیم. اذا دبغ پیامبر گفت وقتی که دباغت داده. دباغت چی میگه؟ معنایش ازالت النتن، یعنی چیزای بدبویش از بین بردن. دبغ بدبویی پوست حیوان دور شه، رطوبتش امو چربی و رطوبتی که داره به یک مواد خاصه، در اون وقت مثلا آش و چی بود و آرد می زدن و یا در آفتاب می ماندن مختلف بود. حال این مواد کیمیایی است که پاکش میکنه. احاب خود گفت که اذا دبغ الاحاب، وقتی که دباغت داده شود یعنی بدبوییش گم شود. احاب چیست؟ جلد میگه، یعنی پوست میگه. پیش از که دباغت داده شود پاک شود او را احاب میگه. بعد از که دباغت داده شود بازور دیگه چیز میره، جلد میگه و نامای دیگه ای داره. یطهرها، پیامبر گفت پاک میکند. ضمیرها راجع به سوی میته، میته را پاک میکنه. و در او حدیث آمد که پیامبر گفت یطهر الماء والقرص. قرص چی را میگه؟ یک نوعی از درخت است که استعمال میشه در معالجه پوست ها و دباغتش. یک قسم نوعی از درخت است، برگا و یاش بعضی ها میگه که برگ چی و چی و مختلف. و در وقت حاضر دباغت با پوست ها در مسانه یعنی مکانهایی است که بزرگ جا است اونجا پاکش میکنن با واسطه مواد کیمیاوی. یعنی حال آسان است، حاجت و جنجال نیست. این حال سوالی است که آیا جلد میته، پوستی که حیوانی که خودش بمره ذبح نشه گوشتش حرام است، پوستش وقتی که دباغت داده شود آیا پاک میشه یا نه؟ اگر پاک شود استفادهش جایز است یا نیست؟ علما در این مسئله چند اقوال دارند. قول اول یا نظر اول است که میگن یطهر، پاک میشد بعد دباغت و پاک بدبویش از بین ببری. جلد و کل میتت مطلق، میگه پوست هر حیوانی که بمره اگر ماکول اللحم باشه یعنی گوشتش حلال باشه، مثل گوسفند و گاو و بز و شتر و این چیزا، یا ای که نباشه مثلا گوشت پوست شیر باشه، پلنگ باشه، پوست گرگ باشه، روبا باشه، نه یا حلال نیستن پوست از اینا. حتی یا میگن کلب باشه، سگ باشه، خنزیر باشه. خنزیر هم باشه میگه پوستش که دباغت داده شود یک نظر میست که چی میشه؟ پاک میشه و استفادهش جایز است. این قول کی است؟ این نظر داود ظاهری است از جمله محدثین و مجتهد است و اختیار ابن عبدالبر، یعنی از جمله علمای مالکی است. ابن عبدالبر محدث و بسیار عالم کان و رجع و شوکانی. امام شوکانی یکی از علمای تقریبا معاصر است. این هم ترجیح دادگی است که بلی میگه هر چیز که باشه یعنی هر حیوان باشه. دلیلشان چیست؟ دلایل از اینا عموم ادله است، یعنی از مذاهب اربعه نمیگن، یعنی نگاه میگن عموم ادله عام دلایل. مثلا احادیثی که وارد شدگی است فرق نکرده که اگر از خنزیر باشه و حیوان درنده باشه و سگ باشه فرق نشدگی است. چه قسم دیره پیامبر گفت اذا دبغ الاحاب، وقتی که پوست دباغت داده شود پاک شود، مواد کیمیایی زده شود فقط طهوره بدون شک پاک میشه. یا دو حدیث دیگه که گفتیم در اربعه سنن اربعه گفت ایما احاب، هر پوست اذا دبغ وقتی که دباغت داده شود پاک شود با مواد کیمیایی فقط طهوره پاک میشه. این نگفته که پلنگ باشه و چی باشه و چی باشه. این حال فرق در بین خنزیر و سگ و پلنگ اینا نکردگیست. از این فهمیده میشه که اون دلیل است که بمی هر پوست جایزه. واقعا گپشان هم جای قوی است. و دیگه یه حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و آله گفت، حدیث عبدالله عباس بود، این نص صریح در طهارت جلد میته بده با اذا دبغ الاحاب. احاب که است نکره است، در سیاق شرط واقع شده، هر احاب شامل یا ایما احاب، هر پوست اینطور گفته. و دیگه حدیث دباغ جلود المیته گفته پوست های خود مرده طهورش، دباغت کردن پوست ها طهور پاکیشه. این یک نظر میست که بعض علما این را ترجیح داده.
و قول دومی است که لا یطهر جلد المیت بدباغ مطلقا، میگه پاک نمیشه پوست حیوان به دباغت کردن مطلقا، یعنی به هیچ وجه، نه از گوسفند میشه و نه از بز میشه، نه از شتر میشه، نه از گوسفند، هیچ کدامش، و نه از بز، هیچ حیوانی دباغت هم داده شد پاک. این مذهب حنابله، یعنی حنبلیا این نظر داره. قال ابن خدامه میگه که و یروى ذلك عن عمر و ابنه عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما و عمران ابن حسین و عایشه رضی الله عنهم. میگه این روایت شده ایسی که هیچ حیوانی پاک نمیشه به دباغت و پاک کردن پوست. از خود عمر رضی الله عنه خلیفه دوم اسلام و عبدالله ابن عمر فرزندش محدث بود، مجتهد بود، و عمران ابن حسین یا از جمله صحابی محدث، عایشه رضی الله عنها، یعنی صحابه عایشه امهات المؤمنین. قال النووي، امام نووی میگه که و روی از القول قول نقل شده، روایت شده از عمر بن خطاب فرزندش عبدالله عایشه، و او اشهر روایتین عن احمد، مشهورترین روایت از احمد ابن حنبل در جمله مذاهب چارگانی اهل سنت نقل شده. دلیل از اینا چیست که هیچ حیوان به دباغت هم پاک نمیشه، حتی گوسفند هم نمیشه؟ دلیلشان نیست، میگه ولی قولی تعالی حرمت علیکم المیته، الله در قرآن میگه حرمت علیکم المیته، میتتو حرام شده به بالای شما میته، میته خود مرده را میگه، یعنی حیوانی که خودش میمره، و نه گوسفند، اصل اونجا هدفش گوسفنده. یا انما حرم علیکم المیته، چه قایت هست نه؟ الله حرام کرده به بالای شما حیوانی که خودش میمره. و از این چه قسم استدلال میکنن؟ میگه وجه دلالتش چیست که الله متعال حرام کرده میته را در کتاب خود تحریم نام عام حرام، نگفته که گوشتش پوستش نه، این حال عام که است، یه حرمت عام در گوشت واقع است، عام در پوست واقع است، هر دوش. چرا؟ لانه لم یخص مناش، خاص نکرده ایسا الله دون شین، و از عام قبل الدباغ، میگه این حال یه آمد پیش از دباغت پاک شود، بعد از اینکه پاک شود پوستش، یعنی هر دو صورت. جلد که است، پوست که است، جزء میت است، جزء حیوانی که مرده، پس حرام است. خب این خو آیت بود. اینجا با سوال پیدا میشه آیت خواهم میباشه حدیث را خاص میکنه، در حالی که حدیث خواهنه گفت که هر پوست که چیز شود دباغت شود پاک میشه. شما حدیث چه میگین؟ اینا که هستن باز خصوصا امام احمد بن حنبل خو امام المحدثین، این میگن ما حدیث هم داریم در این باره، یعنی در این باره غیر از اینکه آیت هست حدیث هم هست. حدیثش امام ترمذی خود احمد بن حنبل را نقل کرده. در حدیث عبدالله ابن عکیم است که میگه کتب الینا رسول الله صلی الله علیه وسلم قبل وفاتی بشهر الا تنتفیوا من المیته باهاب ولا عصب. میگه پیامبر صلی الله علیه وسلم حدیث نقل میکنن که نوشته کرد به ما رسول الله صلی پیش از وفاتش 1 ماه پیش، و یا در حدیث دیگه میگه 2 ماه پیش، و گفت که الا تنتفیوا من المیته، فایده نگیرین، استفاده نکنین من المیته، از حیوانی که میمره، به اهاب پوست باشه، ولا عصب و نه استخوان باشد، استخوان عصب یا گوشتای عصبش، هیچ کدامش استفاده نکن. عصب و معضله و چیزای مواد خاص گوشتی کرد. رواه ترمذی، امام ترمذی و احمد بن حنبل را نقل کرد. میگه این اینطور گفت پیامبر. وجه دلالت در این حدیث چیست؟ میگه این است، این عبارت صریح است در تحریم میته، یعنی چیزی که میمرد گوسفند باشه، هر چی که باشد انتفاع فایده نگیرین. و دیگه که فایده به اهاب باشد یا نه، اهاب یعنی پوست نگفتم مطلقاً، دو دباغت شاید یا نشه. اگر که پیامبر هم اهاب گفتم، اما ما و شما گفتیم که اهاب همون پوستی را میگه که دباغت داده نشده باشه، یا میگه این مطلق است که پوست باشه یا دباغت داده شده باشه، یعنی پاک شده باشد در مواد کیمیایی یا دیگه مواد با برگهای درختها نشده باشه. و این آخر الامرین دیگه، ای که میگه یه حدیث که است و صحیح میگه دیگه حدیث هست، اما این میگه 1 ماه پیش، یا حتی میگن که دیگه حدیث منسوخ شده است، 1 ماه پیش گپ گفت لانه قبل وفاتی بشهر فیکون ناسخا، یا میگن این ناسخ است و حدیث دیگه که ما و شما بیان کردیم اونا را میگن که منسوخ است. این ناسخ است لاحادیث طهارت جلد المیته به دباغ انسان، مو احادیثی که پاک شدن پوست میته به دباغت اگر و احادیثی باشه.
خب این دو دلیلشان. سیومیس قیاس میگم. قیاس یعنی قیاس هم است که القیاس علی اللحم، قیاس به گوشت، به گوشتش که حرام بود. میگه علت جامعه شید ان الجلد جزء المیت، پوست که جزء خود مرده است، امی حیوانی که مرده گوسفند هرچی کرد. فلم یطهر بالدبغ کاللحم، میگه به دباغت پاک نمیشه مثل لحم. اگه گوشتش میگه دباغت بتیم چطور پاک میشه؟ نه، همین قسم پوستش. اگه گوشتش هم مواد کیمیایی بزنیم پاک نمیشه، همین قسم پوستش هم است. قیاس هم بیان میکنه. خب یک روایت او بود که دو نظر شد، مطلقا حلال هر حیوانی که است، داوود ظاهری و ابن عبدالبر و امام شوکانی. دومش که حنبلی ها گفت که هیچ جایز نیست. سیوم نظر چیست؟ میشه که میگه خیر الامور اوسطها، اگر که گپ در جای تطبیق نمیشه، ولی سیوم میره. سیوم میشیست که قول سیوم است که انه یطهر بالدباغ جلد مأکول اللحم دون غیر. اما حیوانایی که میگه گوشتش خورده میشه، یعنی گوسفند باشه، انواع گوسفندا، بز باشه، گاو باشه، نر و ماده یا شتر باشه، کدام حیوانایی که گوشتش خورده میشه، یا مثلا اون آهو است هرچی که اونو که دباغت داده شود پاک شود، پاک میشه و جایز است که از استفاده شود. و این نظر کیس میگه؟ امام نووی میگه هو مذهب الاوزاعی، مذهب اوزاعی ابن مبارک بثور اسحاق راویه، قسم امام ابو حنیفه رحمه الله و اکثریت علما، یعنی اکثریت علما این گپ میگن. و این اختیار شیخ الاسلام ابن تیمیه هم است. میگه ورجح القولین، راجح ترین امی دو قول که داده شود نشود، ان دباغ که زکات. دباغ یعنی پاک کردن پوست حیوان با مواد پاک کننده مثل زکات. زکات یعنی اگه حیوان که ذبح کنیم حلال میشه، یعنی می قسم دباغت. فیطهر ما طهر بسکات، ایام پاک میکنه مثل که زکات. زکات حیوان که گلونشه گفتیم سه رگش زده میشه، نه دیروز بیان کردیم. قسمی که به ذبح حیوان به زکات پاک میشه، ایام قرآن که میگه الا ما زکیتم، نه مگر آنچه که شما ذبح کنید. و هو مأکول اللحم فقط دون، و این میگه باز با مو حیوانایی است که مأکول اللحم باشه، گوشتش خورده شه، یعنی گوشتش صحیح باشه، باز خودش بمره، از پوستش اضافه استفاده میشه. و حیوانایی که مأکول لحم نیست، مثلا روبا باشه و سگ باشه و گرگ باشه و پلنگ باشه و شیر باشه و گرگ مچم ببر میگه چی میگه هر چی کسی نمی درنده، اونا نه، درنده نه که گوشتش حرام است، پوستش هم میگه نمیشه بده با. همین که گوشتش حلال است، پوستش بده باقت حلال میشه. دلیل از اینا چیست؟ دلیلشان حدیث متفق علیه در بخاری و همه قسم یا حدیثی که ما بیان کردیم، خصوصا یه حدیثی از تصریح شده میگه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم، بدون شک رسول الله صلی الله علیه و سلم مر تیر شد بشات میتتن یا میتتن، با یک گوسفندی که مرده بود. فقال گفت که هل استمتعتم بها، چون شما استفاده نکردین از پوست ازی؟ قالوا گفتن که انها میته، این خود مرده است. قال گفت انما حرم اکلها، حرام که شده خوردنش حرام است، نیک پوستش باشد. متفق علیه، امام بخاری مسلم. این حدیث قوی میگه اینجا فهمیدم که گوسفند بود، گوسفند کش میکرد. وجه دلالت است که رسول الله هم توصیف کرده شاته که گوسفند که میت است و بیان کرد که حرام شده به مرگش یک چیز که خوردن شد، یعنی گوشتش. از این فهمیده میشه که ما لا یوکل اصلا لو، او چیزی که خورده نمیشه، به خاطر میده حدیث گفت که انما حرم اکلها، یعنی حرام شده خوردنش، نگفت که پوستش. میگه از این فهمیده میشه که انما لا یوکل، آنچه که خورده نمیشه اصلا لو حکم آخر و دیگه حکم داره، یعنی جایز نیست. فلحم حرام اصلا سواء مات و زکا، گوشتش میگه حرام است اصلی و برابر از خودش بمره یا چی شود یا تسکیه شود. مثلا یک درنده، اگر درنده شیر باشه ذبحش کنیم یا پلنگ باشه یا گرگ باشه، و کی گوشتش حلال میشه؟ میگه گوشتش که نمیشه، پوستش هم نمیشه. این حال اگر که به ذبح خودش حلال نمیشه، به زکات هم میگه، به زکات یعنی حلال نمیشه، به دباغت پوستش هم پاک نمیشه، دباغت داده شود پوست همین حیوانات درنده یا حیواناتی که حرام از گوشتشان.
بنا به این قول به میگن که حکم خاص به میته است که حرم اکلها، که خوردنش حرام است از جهت عارض. عارض چیست اینجا؟ و کونها میته، که خود مرده، یعنی خودش مرده ذبح نشد. آیا لو زکیت لما حرم اکل، اگر ذبح میشد، تزکیه میشد، پاک میشد، باز امو خوردن گوشتش هم حرام نبود. یکی خوی. و دوم حدیثی که ما بیان کردیم، سلامه ابن محبق گفته بود دباغ جلود المیته طهورا، دباغت پوست های خود مرده طهورها پاکیش است یا پاک کردنش است. وجه دلالت است میگه تشبیه داده دباغت به زکات، میگه اینجا تشبیه داده است مثل که زکات یعنی ذبح پاک نمیکنه الا ما یوکل لحمه، مگر اما حیوانی که گوشتش مشروع باشه، یعنی گوسفند و اینا باشه، بز باشه، گاو باشه. فقط دبغو همی قسم دباغت همی قسم است که امو حیوانی را پاک میکنه پوستش که گوشتش چی باشه؟ حلال باشه. اگر گوشتش ناجایز بود و با زکات و ذبح حلال نمیشد، پس پوستش هم به دباغت حلال نمیشه، یعنی پاک نمیشه. مثلا اگر یک کسی گرگ ذبح کنه یا کی حلال میشه. و از همین قسم قال رسول الله صلی الله علیه و میفرماید از جلود میته، یعنی خود مرده دباغ زکاتها، دباغش زکاتش است. حتی در حدیث میگه دباغها زکاتها، دباغ دادن پوست زکات مثل چی کردنش است؟ مثل ذبح کردنش است. و در لفظ دیگه میگه زکات و دباغ، امام نسائی روایت کرده زکاتش دباغش است، یعنی پاک کردنش است. وجه دلالت از این دو حدیثی است که رسول صلی مقام الدباغ لجلد المیت مقام الزکات، میگه قائم مقام کرده پیامبر صلی الله علیه و آله دباغت، یعنی آش دادن و پاک کردن پوست حیوان لجلد المیت، مو پوست خود مرده مقام زکات، در مقام ذبح، قسمی که در ذبح حلال میشه یعنی دباغت میشه. و زکات برای چی مفید است؟ ذبح کردن. تفید ماکول اللحم، فایدهش به مو حیوانی است که گوشتش خورده شد. ولا تفید فی ما لا یکل لحم، زکات یا ذبح فایده نمیرسانه به حیوانایی که گوشتش خورده نمیشه، مثل پلنگ باشه، شیر باشه، فیل باشه، یا کی فایده. همین قسم دیگه حدیث است میگه ما رواه ابو الملیح عن ابیه ان النبی صلی الله علیه و آله نهى عن جلود السباع ان تفترش. دیگه حدیث ابو ملیح از پدرش روایت میکنه که رسول الله صلی الله علیه و آله منع کرد از جلود السباع، از پوست های حیوانات درنده ان تفترش، اینکه فرش جور شود، یعنی منایس توشک شود سرش بشینی، یا سر حیوان بانیش، یا سر اسب بانیش، یا در خانه بانیش. از این منع کرد که از حیوانای درنده گفته نکنیم. وجه دلالت هم است که رسول نه منع کرد جلود سباع، پوست های حیوان درنده، و هی مما لا یکل لحمه، و این چیزایی است که گوشتش خورده نمیشه. ولم یذکر نبی دباغ و پیامبر می دباغت و غیرش نقل نکرده، یعنی عام است. خوب دیگه علما باز میگن و شوکانی ابن عبدالبر میگه جلود سباع یعنی پیش از دباغت است، بعد از دباغت میگه در این حدیث معنیش نیست، یا میگن این حدیث مطلق است دیگه، نگفته که دباغت شوه یا نشوه، بس منع کرد. فدل این دلالت میکنه علی انه، از این فهمیده میشه که حتی لو دباغت، اگر دباغت هم شوه یعنی پاک هم شوه با گیاها فلا تطهر، این پاک نمیشه. زیرا لان لیس مما یکل لحمها، زیرا جمله حیوانات نیست که گوشتش خورده شه. این دلالت میکنه که دباغت مطهر است لجلد ما مات مما یکل لحمه فقط، امو پوستی را که میموره از امو حیوانایی که گوشتش حلال شه به ذبح کردن، فقط اونمو دیگهش نیست. اگر که میگه واز القول و صحیح، امی صاحب کتاب میگه که قول صحیح است، یعنی صحیح امی است. والعالم ما میگیم که ترجیحش چطور است. خب اگر که کتاب ترجیح می نظر سوم داده که حیواناتی که حلال باشد. جواب از حدیث عبدالله ابن عکیم چی میگین؟ میگه جواب که حدیث عبدالله ابن عکیم گفته که از هیچ یعنی حیوان استفاده نکنین. نه دوجه خانده پیامبر گفت میگه الله تنتفیو من المیتة، هیچ نفع نگیرین از میته، من اهاب ولا عصب، اگر پوست است یا عصب است، هر چی که استفاده نکنین. ای علما از اونا جواب میگن. اون نظر اول کسایی که گفته بود مثلا حنبلی ها گفته بودن که هیچ مطلقاً از هیچ پوست استفاده نمی، و دلایلش هم حدیث عبدالله ابن عکیم بود که پیامبر گفته که از پوست و نه عصب حیوان استفاده نکنید.
جواب میگه است که اولی ضعیف است. واقعا ایرا حتی شیخ البانی را اومدی و میره ضعیف گفته است، دیگران گفته ضعیف است، لا یصح سینی وقد علّه بعدت این معلول کرده و الا بعدت چند علت داره، چند مرض داره این حدیث. یعنی چند، یکی از که مرسل است، منها نا مرسل. مرسلی را میگه که تابعی نقل کنه، یعنی صحابی نگفته باشه. و مراسل اکثرش پیش اکثر محدثین ضعیف است. دومی که عبدالله ابن عکیم لیس بصحابی، صحابی نیست، میگه ثابت شد صحبتش لکان یحدث عن کتاب، لکان یحدث، میگه بیان میکرد از کتاب، یعنی از کتاب گپ میزد، از حفظ خود نداشت. و حامل کتاب مجهول، حامل کتاب که است مجهول می باشد، معلوم نیست که کدام کتاب می. فدل علی ضعفی، این دلالت میکنه به ضعفش، اینمی از کتابا نقل میکنه. دیگه ای که و منها الانقطاع، انقطاعی را میگه که در بین یک راوی دیگهش منقطع، یعنی که دیگر را ندیده، هم معاصر نیست. این چطور از اون نقل کرده که ندیده؟ و نظیر عبدالرحمن ابن ابی لیلا کسی است که حدیث روایت میکنه از عبدالله ابن حکیم در حالی که ملاقی نشده، در حالی که یکی از راویای از اینا عبدالرحمن ابن ابی لیلا، در حالی که عبدالله ابن حکیم این ندیده. این چه قسم از اون نقل میکنه؟ یا یک ضعف حدیث به این منقطع است، و حدیث منقطع به اتفاق بازو ضعیف می باشه. دیگه این حدیث روایت شده پیش از موت پیامبر به یک ماه، و در یک لفظ دیگه میاد قبل موت به شهرین، در یک لفظ میاد که یک ماه پیش، در دیگه میاد 2 ماه پیش، و در یک لفظ دیگه حدیث چند الفاظ داره، میاد که قبل موت به 40 یوما، 40 روز پیش. یعنی چی شد؟ مضطرب شد. در یک جای میاد 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه، 40 روز. و دیگه اضطراب در سندش است. مثلا امام ترمذی میگه سمعت احمد ابن حسن یقول کان احمد ابن حنبل یذهب الى هذا، میگه من از احمد ابن حسن شنیدم میگفت که احمد ابن حنبل یذهب الى، یعنی میرفت و می حدیث عمل میکرد اول، لما ذکر فيه قبل وفات بشهرین، به خاطر که این گفته شده به 2 ماه پیش پیامبر میگه گفته. و کان یقول کان هذا آخر امر نبی، میگه احمد ابن حنبل میگفت که آخری کار پیامبر امی بود، که یعنی در 2 ماه آخر با مرگش که مانده بود این گپ گفت که استفاده نکنید. میگه ثم ترک احمد ابن حنبل، یعنی باز احمد ابن حنبل ترک هذا الحدیث، امی حدیث ترک کرد که لا تنتفعوا من المیتة بهاب، این نفع نگیرین از میتة، این را ترک کرد، عمل نکرد داخل. چرا نکرد؟ لما استرابو فی اسناد، زمانی که دید که در سندش استرابه، یعنی یک جا 1 ماه، 2 ماه، 3 دیگه سندش هم گډوډی است. چه قسم؟ حیث روا بعضهم فقال انا عبدالله ابن حکیم انا شیخ لهم من الجهین، این تو می گفته که از عبدالله ابن حکیم از شیخای ازی که از جهینه بود، شیخایش معلوم نیست که کی بود، دید که یعنی حدیث ضعیف است. یعنی باز هم مجتهدین هم اینطور بودن، با یک حدیث که به نظرشون صحیح می بود، وقتی زمانی که سندش تحقیق میشد دیگران میگفت که ضعیف است و یا تحقیق میکرد اعلام میکرد. این تو نبود که با او استاد شد، یعنی ترک کرده، گفته که نه خیر دیگه، ای که این حدیث که گفته از هیچ پست ایمان استفاده نکنی، این صحیح نبوده، ترک کرده. وقتی که ترک کرد از این فهمیده میشه که پستی که و حدیث دیگه صحیح شد دیگه، و پستی که یعنی منسوخ نتونست بره، که نتونست و حدیث شرح قرآن شدن. قرآن می حرمت علیکم المیتة، حدیث چی کرد؟ پستش مستثنا سا. و همیشه ما شما میفهم که حدیث قرآن چی میکنه؟ شرح میکنه. زیرا الله در قرآن میگه وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم، ما به تو قرآن نازل کردیم تا که وضاحت بیتی بر مردم ما نزله، و احکامی که بینا نازل میشه و دستوراتی که نازل میشه توضیح بدی. و پیامبر هم توضیح داده است که اونجا خود مرده یعنی گوشتش حرام است، پوستش نه. و حینال جواب چیست؟ با فرض صحتش. اگر برو میگم بل فرض می حدیث صحیح بگیریم با چی جواب؟ و کسایی که میگن صحیح میگه اگر با فرض ازی کنیم، فرض قبول کنیم، یعنی بل فرض صحیح نیست، خب بازم اگر بگیم صحیح است، واقعا به خاطر که بعضی ایرا صحیح گفتن، مثلا ابن حبان صحیح گفت، اگر که صحت صحیح کردن از او وقدر او قوی نیست. و حسن ترمذی، امام ترمذی را حسن گفته، و تحسین ترمذی هم یک حدیث حسن گفتنش چیز نداره، به خاطر که او صحیح تحقیق نمیکنه. و سو ابن حزم میگه صحیح گفته و هم اشتباه میکنن. اگر بالفرض میگه صحیح بگویم فانه یجاب علی جواب، 2 جواب دیگه داره. در صورت اگر صحیح باشه 2 جواب چیست؟ اولی که لا يدل على تأخری، این حدیث دلالت نمیکنه که آخری حدیث بوده باشه،
یعنی که پیامبر 2 ماه پیش از مرگش گفت، به این معنا نیست که او حدیث 10 ماه پیش بوده باشه یا چند سال پیش بوده باشه. این دلالت به این نمیکنه. چرا؟ زیرا احادیث دباغ مطلق است، یعنی عام است. جایز است که بعضش پیش از وفات پیامبر صلی الله علیه و بوده باشد به چند روز، و میشه که متأخر بوده باشد از حدیث ابن حکیم، و بعد نسخش صحیح نیست. پس رخصت بعد از نهی از این باشه. یعنی ما که چیز منسوخ میکنیم باید تاریخش مشخص بشه. اینجا تاریخ مشخص نیست که می احادیث دیگه که پیامبر میگه که پوستای حیوانات دباغت بتین پاک میشه که او را 1 ماه پیش گفتی را 15 روز بعد گفته باشه. این را ما تاریخ که تعیین نبود، یک حدیث دیگه شما منسوخ کرده نمیتونه، میشه کوی را منسوخ کرده باشه. دومی که با فرض صحتش ممکن است جمع شود در بینی و حدیثی که به دباغت طهارت داده، طهار میشه، پاک میشه. او چطور است؟ که حدیثی که اهاب به پوست مرده که است پیش از دباغت است. دیگه اینجا پیامبر میگه لا تنتفیو من اهاب. اهاب مطلق پوست میگه، این نمیگه که دباغت داده شد. نهی که در حدیث ابن حکیم، عبدالله ابن حکیم که گفته از انتفاع و منفعت گرفتن با پوست میته پیش از دباغتش است. پیش از اینکه دباغت یعنی پاک شو، هرچه بعد از دباغت فلا یسمى اهابا، میگه ایره اهاب گفته نمیشه. در حدیث که آمده که لا تنتفیو من المیتة باهابن، یعنی با پوستش، او اهاب گفته نمیشه. چی گفته میشه؟ در لغت عرب بازورا انما یقال له جلدا، او را پوست میگن بعد از دباغت. او قربتن یا قربه میگه، قربه یعنی همون ظرفه که از پوست با آب و چیزا استفاده میکنه. او شنن یا شن میگه نامشه، یا ادیم میگن نام، یعنی نامای دیگه بعد از دباغت نام اهاب اینا میگیره. و اوجه خب پیامبر هم گفته که از اهاب استفاده نکنید. اهاب یعنی پوستی که دباغت نشده باشه، اما اگر دباغت شو، آش داده شو یا مواد کیمیایی استعمال شو، پاک شو، استفاده کنید. بسیار خوب جوابه. پس اهاب و الجلد قبل دبغی، نتیجه شد که اهاب پوستی رو میگه که پیش است دباغت پاک کردن باشه. ولی یسمى اهابا بعد از اینکه دباغت شد او را اهاب نمیگه. میگه کما قال ذلك الخلیل ابن احمد، خلیل ابن احمد محدث اسی و علی لغت آمد نظر ابن شمیل محدث ابو داود سجستانی، یعنی خود امام ابو داود سنن ابو داود. این میگه جوهری یعنی در لغت او میگه که در کلام عرب اهل لغت اهاب پوستی میگن که دباغت داده نشده بود. دباغت که داده شد او را باز دیگه نام داره، معدیم میگن و شن میگن که پیشتر نامایشان برتان گرفتم. یا نامای دیگه برای خود میگیره، جلد میگن، جلد برش میگن. و در این حدیث خونه گفته که لا تنتفیو من المیت بجلد، یعنی از پوستش استفاده نکن. و حمل ولا ذلك، و ابن عبدالبر میگه میره حمل کردگیست که می حدیث به این معناست که او پوستی که دباغت نشو. و بیهقی هم که خودش محدثه. پس این ثابت شد که یعنی حیوانایی که مأکول اللحم باشه این خواست حتی ابن حنبل هم به او رجوع کردگیست. و دیگه ای که این مطلقاً والله علم ما که فکر میکنم دیگه چی بگویم دیگه، و ترجیح به نظر من معلوم میشه که عام حیوانات دباغت داده شد مو چیز میشه، پاک میشه. اگر که اینا دلایل هم گفتن به خاطر که اونجا ایما اهابن یا ذره الفاظ ما حدیث بسیار عام است، هر پوستی که باشه. خب اگر ما شما دیدیم حالا اختلاف است، یک کسی دلایل خوب تحقیق کرد و دیگه آمازی کرده و برش به می یقین رسید که هر پوست اگر دباغت داده شد، باز اگر پوست شیر هم استفاده کرده. یکم تا میگه تو میگن از پوست شیر استفاده نشه و پوستی که او به خاطر متکبرا و فخریا ساده میتونه قسم چی معلوم میشنی. یکم تا را که ببینی همی لباس پلنگی یا لباس چی میپوشه یا قسم خطرناک و متکبر معلوم میشه، به این خاطرها گفته باشه. اما اگر یک کسی هم میتونه استفاده کنه و دلایلش برش واضح شده باشه، ما گفتن هم میتونیم که او را رد کردن هم میتونیم. یعنی یک کسی به اساس دلیل عمل میکنن و استفاده میکنه از این حدیث، ما او را گفتن نمیتونیم که او را بگیم کار حرام کرده، یعنی کار ناجایز کرد، به شرط دلیل داشته باشه. این که از خواهش خود عمل کنه او باید گپ شده. فایده ما حکم صوف المیت باشه. این خود گپ پوست خلاص شد که سه قول بود، خلاصه میشد. یک قولی میگفت که اج مطلقاً جایز نیست استفاده کردن از هیچ پوست، و او را بعضی علما گفته بودن
مثل حنبلی ها، ولی گفتیم دلایلشان ضعیف بود. و دومی بود که هر پوست جایز است، هر حیوان که پوستش دباغت داده شود، که اون نظر امام شوکانی و ابن عبدالبر و غیره بود. و سوم نظر که عام علما گفتن این بود که حیوانای مأکول لحم. بعد مأکول لحم خب ما و شما میبینیم امیاله بعضی جای نمازها از گوشت از چی است، نه پوست گوسفند است و بز است، می در خانه ها این را خب استفاده میکنن. صرف در او حیوانای چیزش که است درندهش اختلاف است، اما اگه کسی به اساس دلیل همو را دواغت بتا ما گپ زدن نمیتونیم. فایده ما حکم صوف المیت و شعره. حال یک سوال دیگه است، امی صوف پشم خود مرده پشم گوسفند، پشم موش یا گو باشه یا شتر باشه، شعرش موی و پشم این چطوره استفاده میشه یا نه؟ پوستش خو میشه، مثلا پوست خو میشه که چیز کنی نه، اما پشمش حوض کنی. قال ابن تیمیه رحمه الله میگه که نقل میکنه از ائمه مجتهدین، میگه عظم المیت و قرنها و زفرها و حافرها و شعرها و ریشها طاهرات و مذهب ابی حنیفه و قول فی مذهب مالک و احمد و سوا. میگه استخوان خود مرده، استخوان حیوانی که میمره استخوانش و قرنها شاخش، استخوان مال استفاده میشه، مثلا اینجا گو مرد گوسفندا مرد 100 تا 200 میشه استخوانش شاخش و زفرا ناخونایش و حافرها دیگه می نالش همو چیزایش که در پایش حافر این در شترایی تو چی پایا داره نه، و شعرها دیگه مویش و ریش که در ایسایش می باشه طاهراتون یا پاک هستن، پاک است. و هو مذهب ابی حنیفه، امام ابو حنیفه رحمه الله این مذهبش نظرش فتوایش و قول فی مذهب مالک، یک قول در مذهب امام مالک و احمد ابن حنبل و هو ثواب میگه حقم امی است. چرا؟ اصل در این طهارت است و لیس فیها دم مسفوح، این خون جاری نداره، این موی است خون نداره. فهذه الآیان لا تدخل فی ما حرم الله، این میگه زواتی است امی پشم موی یا استخوان اینا داخل نمیشه در آن چیزی که الله حرام کرده. در این قولش حرمت علیکم المیته، بل هو قول جمهور سلف. جمهور سلف که صحابه تابعین ائمه مجتهد، یعنی اکثریت مجتهدین از صحابه و اینا همین نظرشان است که میگن که از امی استخوان و پشم و ایناش میشه که استفاده شد. جمهور علما به طهارت شعر المیته، موی میته میگن جایز است، پاک، لکن شرط کرده فقها به طهارتش یک شرطه و ایست که یجوز سون و نه جزن لا یقلقا، که امی ایتو شود که ایتو نشود که میگه امی موی که استفاده میکنیم ایتو نشه که کنده شود با یک ذره امو چربی و گپا خونی گپا میشه دهی بیا، ایتو شود که بریده شود، میگه این بریده شود یعنی قیچی شود موی از ام بیخ قیچی شود باز از این موی استفاده شود، نه که کنده شود. چرا؟ لانه اذا قلع فإن اصول تحت قنشیم من المیت، زیرا اصولش میگه یک چیزی از میته را با خود دارم و گوشت حرام، این تو که بریده شود حیرت میشه. وال هذا خاصم به میتت دون ام هو عام الجمیل، آیا این حکم خاص است به یک خود مرده و دیگه یا کل چیزایی که میمره؟ جوابی است که میگه این خاص است به میته طاهره، یعنی همون میته حیوانی که پاک باشه، یعنی از شیر و پلنگ نه. میته طاهره مثلا چی باشد؟ گو گوسفند و اینا در حالت حیاتی که خورده می شود. این را بالغمام گفته است. علما اختلاف کرده در حکم عظم میته عصبش. عظم عالی خود دمویش گفتیم، استخوانش چطور است؟ عصبش شونمو گوشتای خاصی که بسیار سخت است او را میگه. فقیل گفته طاهره یا استخوانای عصب میگه، بعض گفته طاهرتون پاک. و بی قال ابو حنیفه و رجل، امام ابو حنیفه رحمه الله میگه که استخوانش پاک است، عصبش هم پاک است و شیخ الاسلام ابن تیمیه ترجیح داده است که میگه امام ابو حنیفه رحمه الله صحیح. یعنی اینجا علما سعی کنین اینجا امام ابو حنیفه رحمه الله را گپش قبول کنن، این تو نیست که تعصب داشته باشه، میبینن دلایلشون و اینا و علما همیشه میطور بود. حالا که کسی عالم نباشه واقعا هم تو متعصبه. کسایی که تعصب داره بفهمن که علم ندارن، خب یا علمشون کم است، علم داره کم داره، یا از مردم میترسه. از مردم هم یک گپیست که میگه مردم مارای تو میکنه، میمونی که چند وقت اینجا امامتی کنیم یا نه، بان که چند روز اینجا عالم باشه.
قولی صلی الله علیه وسلم فی المیتة انما حرم اکلها، به خاطر پیامبر صلی درباره میته گفت انما حرم اکلها، حرام است خوردنش، یعنی اینکه استفاده شود از استخوانش نگفت. وجه دلالتی در این دلیل است و حدیث هم در بخاری بود که علی ان ما عدا المأکول، ما سوای مأکول از اجزای میته لا یحرم الانتفاع به، نفع گرفتن حرام نیست. دومی که علت نجاست میگه یه احتقان الدم، خون جمع میشه و احتباس فیها، خون دوجه محبوس میشه و معلوم است که آن چیزی که نفس لا نفس لو سائله، خون جاری نداره، لیس فیها دم سائله، خون جاری دو نمی باشه، وقتی که میمره نجس نمیشه، لم ینجس فیه دم، خونش نجس نمیشه، پس استخوان هم نجس نمیشه. پس عظم که است استخوان و امثال ازی اولا به عدم تنجیس که خود از اون نجس نشود. و این دوم دلیل و دیگه این خو یک نظری است که میگه استخوان یش پاک. دومی است که نجس است، میگه همین استخوانش و عصبش حیوانا یک پوستش که میگه جداست دیگه. و این قولی کیست؟ امام مالک، امام شافعی، احمد ابن، یعنی سه مذهب دیگه. واختار ابن منذر میگه که نه از استخوانش هم استفاده نشه. دلیل از اینا چیز؟ لقول تعالی حرمت علیکم المیته، الله گفته میته حرام است. وقتی وجه دلالت چیز میگه عظم که جز میته است، نه وقتی خود میته حرام شد جزش هم حرام فیکون محرما. خب بعضیا او را ترجیح داده، بعضیا این را ترجیح داده دیگه. انسان اگر یک کسی از استفاده میکنه نظر به او دلایل میتونه، اگر یک کسی میگه نه ما حرام میگیم با فتوای علما عمل میکنیم، اما کتشان کار نداریم، یعنی بردشان اگر کسی دلایل میبینه و با کدام چیز قناعتش حاصل میشه باز عمل میکنه، ما کتشان جنجال نداریم. به خاطر که در این باره اوج طرف هم دلیل میگن این طرف هم، این چه مسائل خصوصا اختلافی باشه جنجال نمیکنیم، جنجالی نیستیم، زدن و کندن کنیم که طور است.